سلام دوستای عزیزم، امیدوارم پر انرژی و شاد باشید. ممنون که دوربین منو برای این گردش مجازی انتخاب کردید. اینجا بولوار منظریه در شهر رشته. شهر رشت در استان گیلان قرار داره و جز شهرهای شمالی ایران محسوب میشه. اگه مخاطب قدیمی این صفحه باشید میدونید که تا امروز ویدیوهای زیادی رو از مکانهای توریستی استان گیلان و شهرهای مختلفش آپلود کردم. همه این ویدیوها توی لیست پخش استان گیلان قرار داره که لینکش رو بالای همین صفحه براتون میذارم. محله منظریه رشت در جنوب این شهر قرار داره و جز محله‌های قدیمی و معروف بین مردم این شهره. خیابون اصلی این محله به بولوار منظریه معروفه که تو این ویدیو به طور کامل توی اون قدم میزنیم. بولوار منظریه از شرق به خیابان امام و از غرب به خیابان نامجو منتهی میشه. کوچه های شهید ربانی، شهید حسینی، بهرام و گلستانی هم از کوچه های معروف این محله است که برای خرید ملک هم بسیار پرطرفداره. البته به مراتب قیمت بالایی رو به نسبت خیابون های اطرافش داره. امکانات رفاهی و تفریحی خوبی توی این محله وجود داره. در سمت غربی منظریه مجموعه ورزشی و استادیوم عضدی قرار داره. پارک بانوان رشت هم که علاوه بر فضای سبز زیبا، محل برگزاری نمایشگاه‌های فرهنگی و صنایع دستیه در نزدیکی هتل کادوس قرار گرفته. این محله برای اقامت بسیار مناسبه و دوتا از معروفترین هتل ها رو تو خودش جای داده. هتل پردیس که اول ویدیو مشاهده کردید و هتل کادوس که هر دو خدمات خیلی خوبی رو به شما ارائه میدن. هتل کادوس زیباترین هتل 5 ستاره گیلانه و به خاطر قرار گرفتن در مرکز شهر رشت، نزدیکی به فرودگاه و اماکن تفریحی و تاریخی انتخاب خیلی از گردشگران داخلی و خارجیه. امکاناتی هم مثل فضای سبز، زمین تنیس، پارک کودک،
رستوران و پارکینگ هم از جمله امکانات این هتل هستش. رستوران شکم الملوک هم بهترین جاییه که میتونید علاوه بر انواع فست فودها، انواع غذاهای گیلانی رو با چاشنی‌های بی‌نظیری که داره امتحان کنید. اجرای موسیقی زنده و طراحی داخلی زیبا از ویژگی‌های این رستوران بزرگه. ممنونم که تو این گردش مجازی همراه من بودید. از طریق کامنت ها با من در ارتباط باشید. امیدوارم زندگی شاد و آرومی داشته باشید و مثل همیشه منتظر ویدیوی بعدی ما باشید.